به خاطر اشتباه پدر و مادر بچه هاشون مجازات میشن و به خاطر اشتباه بچه ها پدر و مادر مجازات میشن. این که قانون این جامعه است دخترم. کاملا اشتباهه. من قبولیش ندارم. من برای اشتباه خودم باید مجازات بشم، نه واسه اشتباه مامانم. بی خیال ولش کن. من اینو سر جاش میذارم. بهت کمک میکنم عزیزم. مامان، بله عزیز مامان. مامان من واقعا زن خیلی بدی بود. جهان آرای بیچاره تقدیر و شرایطش هر دوتاش خیلی بد بود، وگرنه زن خیلی خوبی بود.